من میخوام گیتی آرا رو ببینم. من گیتی آرام. شما کی هستی؟ جهان آرا، مادرت. بفرمایید. زن داداش برای خاله چایی درست کنم یا آب میوه؟ نه، من چیزی نمیخوام. گیتی، تو آماده شو. وسایلتم جمع کن. باید با من بیای. اما چطور میتونه بره خواهر؟ چرا نمیتونم ببرمش؟ چون پسرم فعلا خونه نیست، بدون اجازه شوهرش نمیتونه بره. من نمیتونم اینجا بمونم چون دیرم میشه. باید برگردم زودتر. رافع، دخترم به داداشت زنگ بزن، بهش بگو سری خودشو برسونه. چشم مامان. لازم نیست خاله. مامانم اومده که منو با خودش ببره و برای رفتن با مامانم من به اجازه کسی نیازی ندارم. در ضمن من نیومدم اینجا که برای همیشه بمونم. یه روز بالاخره باید میرفتم. فقط یه طوفان بود که منو با خودش اینجا آورد. طوفان فقط تباهی میاره، اما بعد از رفتنش میشه دوباره خونه رو ساخت. همینجوری بعد از رفتن منم همه چی درست میشه. واقعا دارین میرین؟ فکر کن اومدنم یه دروغ و رفتنم یه حقیقته. خب این وسط همه چی مثل رویا بود. این نامه رو بده به بهادر و توی این چمدون برای تو رنا لباس و جواهراتو میذارم، بعدش میرم. زن داداش اینه که وسایل شما، ما چطور میتونیم این وسایل رو بگیریم؟ این از طرف من برای شما 2 هدیه است. در ضمن رنا قراره ازدواج کنه دیگه، اینو به دردش میخوره. راستش من توی این خونه دست خالی اومده بودم و دست خالی هم از اینجا میرم. مگه میتونیم دست خالی بریم؟ منظورت چیه؟ عشق داداش بهادر، محبتش، مهربونیش، اونا رو چی کار میکنی زن داداش؟ اونا رو میتونی اینجا رها کنی و بری؟ زن داداش لطفا نرو. زن داداش لطفا نرو.
مراقب خودت باش. زن داداش. من از دیدن تو اون خونه خیلی تعجب کردم. توی اون محله کوچیک، توی اون خونه کوچیک با اون پسر کارگر ازدواج کردی. اینجا چه خبره گیتی؟ داستانش خیلی طولانیه مامان. من دیگه نمیخوام تکرارش کنم. تعریف کن. راهمون طولانیه، منم گوش میدم. داستانش فقط طولانی نیست بلکه ناراحت کننده هم هست. و الان که کنار شما فقط میخوام خوشحال باشم. هر طور راحتی دخترم. ما دیگه خیلی فرصت داریم. حسابی با هم حرف میزنیم. شریک غمای هم دیگه میشیم. خوابت میاد؟ نه، آرامش دارم. میدونی چیه گیتی؟ اون چیزی که فکر میکردم در مورد ظاهر تو همونی دقیقا. چاله روی جونت، صورت سفیدت، حتی موهات، همه چی همونطوریه. همونطوری که همیشه فکر میکردم. من مثل شما सितम है खुदाया क्यों प्यार